سلام بچه ها، حالتون چطوره؟ با یه قسمت دیگه از داستان‌های کوتاه اومدم. بزن بریم. خب بچه ها، داستان امروزمون یه داستان خیلی معروف هست که بچه ها تو کتاب‌های درسی توی مدرسه هم این داستان رو میخونن. احتمالا شما هم این داستان رو شنیده باشین. اسمش هست چوپان دروغگو. چوپان دروغگو. اگر همین داستان رو میدونید، شنیدن این داستان به زبان فارسی خالی از لطف نیست. خب بریم مرحله اول رو شروع کنیم. خوندن داستان با سرعت کم. روزگاری پسرک چوپانی در دهی زندگی می کرد. او هر روز صبح گوسفندان مردم دهات را از ده به تپه‌های سبز و خرم ده می برد تا گوسفندها علف‌های تازه بخورند. او تقریباً تمام روز را تنها بود. یک روز حوصله او خیلی سر رفت. روز جمعه بود و او مجبور بود باز هم در کنار گوسفندان باشد. از بالای تپه چشمش به مردم ده افتاد که در کنار هم در وسط ده جمع شده بودند. یک دفعه فکری به ذهنش رسید و تصمیم گرفت کاری جالب بکند تا کمی تفریح کرده باشد. او فریاد کشید: گرگ، گرگ، گرگ آمد. مردم ده صدای پسرک چوپان را شنیدند. آنها برای کمک به پسرک چوپان و گوسفندهایش به طرف تپه دویدند، ولی وقتی با نگرانی و دلهره به بالای تپه رسیدند، پسرک را خندان دیدند. او میخندید و میگفت: من سر به سر شما گذاشتم. مردم از این کار او ناراحت شدند و با عصبانیت به ده برگشتند. از آن ماجرا مدتها گذشت. یک روز پسرک نشسته بود و به گذشته فکر می کرد. به یاد آن خاطره خنده‌دار خود افتاد و تصمیم گرفت دوباره سر به سر مردم بگذارد. او بلند فریاد کشید: گرگ آمد، گرگ آمد، کمک! مردم هراسان از خانه‌ها و مزرعه‌هایشان به سمت تپه دویدند، ولی باز هم وقتی به تپه رسیدند، پسرک را در حال خندیدن دیدند. مردم از کار او خیلی ناراحت بودند و او را دعوا کردند. هر کسی چیزی می گفت و از اینکه چوپان به آنها دروغ گفته بود خیلی عصبانی بودند. آنها از تپه پایین آمدند و به مزرعه هایشان
برگشتند. از آن روز چند ماهی گذشت. یکی از روزها گرگ خطرناکی به نزدیکی آن ده آمد و وقتی پسرک را با گوسفندان تنها دید به طرف گله آمد و گوسفندان را با خودش برد. پسرک هرچه فریاد میزد گرگ گرگ آمد کمک کنید، ولی کسی برای کمک نیامد. مردم فکر کردند که دوباره چوپان دروغ میگوید و میخواهد آنها را اذیت کند. آن روز چوپان نتیجه مهمی در زندگیش گرفت. او فهمید اگر نیاز به کمک داشته باشد، مردم به او کمک خواهند کرد، به شرط آنکه بدانند او راست میگوید. خب حالا مرحله دوم، خوندن داستان با سرعت بالاتر. روزی روزگاری پسرک چوپانی در دهی زندگی می کرد. او هر روز صبح گوسفندان مردم دهات را از ده به تپه‌های سبز و خرم نزدیک ده می برد تا گوسفندها علف‌های تازه بخورند. او تقریباً تمام روز را تنها بود. یک روز حوصله او خیلی سر رفت. روز جمعه بود و او مجبور بود باز هم در کنار گوسفندان باشد. از بالای تپه چشمش به مردم ده افتاد که در کنار هم در وسط ده جمع شده بودند. یک دفعه فکری به ذهنش رسید و تصمیم گرفت کاری جالب بکند تا کمی تفریح کرده باشد. او فریاد کشید گرگ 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 آمد. مردم ده صدای پسرک چوپان را شنیدند. آنها برای کمک به پسرک چوپان و گوسفندهایش به طرف تپه دویدند، ولی وقتی با نگرانی و دلهره به بالای تپه رسیدند، پسرک را خندان دیدند. او میخندید و میگفت من سر به سر شما گذاشتم. مردم از این کار او ناراحت شدند و با عصبانیت به ده برگشتند. از آن ماجرا مدتها گذشت. یک روز پسرک نشسته بود و به گذشته فکر میکرد. به یاد آن خاطره خنده‌دار خود افتاد و تصمیم گرفت دوباره سر به سر مردم بگذارد. او بلند فریاد کشید گرگ آمد گرگ آمد کمک. مردم هراسان از خانه‌ها و مزرعه‌هایشان به سمت تپه دویدند، ولی باز هم وقتی به تپه رسیدند پسرک را در حال خنده دیدند. مردم از کار او خیلی ناراحت بودند و او را دعوا کردند. هر کسی چیزی می گفت و از اینکه چوپان به آنها دروغ گفته بود خیلی عصبانی بودند. آنها از تپه پایین آمدند و به مزرعه‌هایشان برگشتند. از آن روز چند ماهی گذشت. یکی از روزها گرگ خطرناکی به نزدیکی آن ده آمد و وقتی پسرک را با گوسفندان تنها دید به طرف گله آمد و گوسفندان را با خودش برد. پسرک هرچه فریاد میزد گرگ گرگ آمد کمک کنید، ولی کسی برای کمک نیامد. مردم فکر کردند که دوباره چوپان دروغ میگوید و میخواهد آنها را اذیت کند. آن روز چوپان نتیجه مهمی در زندگیش گرفت. او فهمید اگر نیاز به کمک داشته باشد مردم به او کمک خواهند کرد، به شرط آنکه بدانند او راست میگوید. خب بچه‌ها میرسیم به مرحله سوم، معنی کلمات و عبارات جدید و سخت. روزی روزگاری، چوپان، گوسفند، علف، حوصله سر رفتن،
گرگ، سر به سر گذاشتن، عصبانیت، ماجرا، خاطره، هراسان، گله، دروغ گفتن یا دروغ گفتن، اذیت کردن. خب بچه ها، اینم از داستان امروز. برام حتما بنویسین که این داستان رو شنیده بودید یا نه و نظرتون رو حتما بگین. چند تا سوال درک مطلبی هم انتهای ویدیو از داستان طرح کردم، حتما به اونا هم جواب بدین. اسم من عسله. مرسی که همراه من بودین. دوستتون دارم. خداحافظ. او هر روز صبح گوسفندان او هر روز صبح گوسفندان چرا میگم؟ او